سرمستی دل گذشته از حد، ساقی دل خراب من امشب شب اینجا موندن نیست. پاشو دل تو ببر مشهد، پاشو دل تو ببر مشهد. بگو که حرم امام رضا دلت میخواد، آره چرا که نه قرارمون باشه ورودیه بابل جواد، آره چرا که نه. مگه مقام خادمیش مقام شاهی نیست، آره چرا که نه. لباس پادشاهی میپوشم بهم میاد، آره چرا که نه. باز این دل دیوونه پرزن بازم پرید سمت گنبد، دل دیوونه رو بردار بریم مشهد، دل دیوونه رو بردار بریم مشهد. یا مولا علی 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 یا مولا، یا مولا علی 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 یا مولا، علی مولا علی مولا علی مولا.